سلام میکنم بهتون. خیلی به مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. من دکتر نیما هستم، پزشک عمومی، و در این مجله نتایج تجربیات و مطالعاتم رو به صورت ویدیوهای آموزشی با شما به اشتراک میذارم. خرید یک زانوبند مناسب میتونه یک چالش بزرگ باشه، به خاطر اینکه انواع مختلفی از زانوبندها رو داریم که خیلی هاشون از لحاظ ظاهری شبیه هم هستن و همه اونا به درد مشکلاتی که ما داریم نمیخورن و حتی انتخاب یک زانوبند نادرست میتونه آسیب بیشتری هم ایجاد کنه. در این ویدیو من قصد دارم انواع زانوبند رو بهتون معرفی کنم، فواید و نقاط ضعف هر کدوم رو بهتون بگم که به درد چه بیماری هایی میخورن و برای هر بیماری کدوم مناسب تره، و در آخر نکات مهمی رو در هنگام خرید یک زانوبند بهتون میگم که حتما اونها رو رعایت کنید. زانوبندها رو میشه به دو گروه عمده تقسیم بندی کرد: زانوبندهای کشی که هیچ بخش سفت و سختی ندارن و چسب و بندی هم ندارن، و زانوبندهایی که دارای بند و چسب‌های قابل تنظیم هستند. شایع ترین، پرفروش ترین و پر استفاده ترین زانوبندهایی که در جامعه رواج داره زانوبندهای کشی هستند. این زانوبندها به خاطر ویژگی‌های خاصی که دارن بسیار پر استفاده هستند. باعث ایجاد یک فشار همگن در سرتاسر زانو میشن و همینطور باعث گرم شدن و بهبود گردش خون توی زانو میشن. به علاوه این یک حمایت حداقلی رو از زانو ایجاد میکنن که از لحاظ درجه بندی اگر بخوایم از 1 تا 10 درجه بندی کنیم بین درجه 1 تا 2 قرار میگیرن. فایده این زانوبندها در اینه که حمایت حداقلیشون باعث بهبود عملکرد عضلات و کم کردن لرزش‌های عضلانی، کم کردن خستگی‌های عضلانی و در حد کمی پیشگیری از ایجاد آسیبه. این ویژگی‌ها باعث میشه زانوبندهای کشی هم برای افراد ورزشکار مناسب باشن، هم برای مردم عادی، اما نه برای هر ورزشی. زانوبندهای کشی به درد ورزش‌هایی میخوره که برخورد و تنش توش زیاد نباشه. مثلا ورزشی مثل اسکی یا فوتبال که برخورد زیاده یا تغییر جهت‌های ناگهانی توش زیاده خیلی مناسب نیستن. اما ورزش‌هایی مثل پاورلیفتینگ، اسکات زدن یا دویدن، ورزش‌هایی که به دامنه کامل مفصل نیاز دارن، این ورزش‌ها میتونن خیلی کمک کنن. به علاوه ورزشکارهایی که آسیب دیدگی از قبل ندارن و میخوان از بروز یک آسیب دیدگی پیشگیری کنن میتونن از این زانوبندها استفاده کنن، چون همونطور که گفتم حمایت کمی از زانو ایجاد میکنه. افراد غیر ورزشکار که آسیب دیدگی در زانوشون داشته باشن هم میتونن از این زانوبندها سود ببرن، اما آسیب دیدگی ها باید خفیف باشه. مثلا اگر شما یک گرفتگی عضلانی دارید، یک گرفتگی تاندونی یا رباطی دارید که در حد بسیار خفیفیه و با گرم شدن مفصل و یک فشار حداقلی میتونه درد شما رو کم کنه و انجام فعالیت ها رو براتون آسون کنه، این زانوبند به دردتون میخوره. اما برای مشکلات پیچیده تر مثل آرتروز زانو یا پارگی رباط، پارگی کامل یا نسبی، این زانوبندها دیگه بهتون کمک نمیکنه و باید بریم سراغ آپشن هایی که در ادامه توضیح میدم. گروه دیگه از افراد که از این زانوبندها سود میبرن کسانی هستن که میخوان زانوبند رو به صورت طولانی و در طی فعالیت های روزمره استفاده کنن. این زانوبندها به خاطر اینکه حجم کمی میگیرن، فشار کمی میارن و زیر لباس به راحتی میشه پوشیدشون، از گزینه‌هایی هستند که برای افرادی که میخوان طولانی مدت یه زانوبند رو استفاده کنن، این زانوبندها میتونه خیلی بهشون کمک کنه و یکی از عواملی که این زانوبندها بسیار پرفروش و پر استفاده هم هستن همین استفاده راحت ازشونه. در مقابل زانوبندهای کشی ما زانوبندهایی رو داریم که از چسب یا بند هم تشکیل شدن و انواع مختلفی رو شامل میشن. هدف از تولید شدن این زانوبندها کمک به ترمیم و جلوگیری از آسیب بیشتر به تاندون‌ها، به رباط‌ها، به عضلات، مینیسک و سایر بخش‌های مفصله. به خاطر همین این زانوبندها حجیم‌تر هستن، محافظت بیشتری رو به وجود میارن. با چسب‌ها میشه کاملا نقاطی که می‌خوایم فشار بیشتری وارد بشه رو تنظیم بکنیم و همینطور فقط از کش ساخته نمیشن و در کنار بند و چسب و کش
یک سری قطعات سفتری به عنوان آتل هم دارن و برای کسانی که مشکل پزشکی دارن این زانوبندها گزینه‌های مناسب تری هستند. کوچکترین و ساده ترین نوع زانوبندهای چسبدار زانوبندیه که برای حمایت از تاندون استخوان کشکک ساخته شده. برای کسانی که درد در ناحیه زیر زانو دارن، مثل کسانی که نوجوان هستن و دچار بیماری اسکوت اشلاتر هستن یا کسانی که پرش‌های زیادی انجام میدن و تاندون استخوان کشکک یا پتلا در این افراد ملتهب و دردناک میشه، این زانوبندها به خاطر چسب و حالت بالشتی که دارن میتونن درد این افراد رو کمتر کنن. در حین معرفی انواع زانوبندها من به بیماری‌ها و آسیب‌های خاصی اشاره میکنم که اگر شما نمیدونید مشکل زانوتون چیه و کدوم از این زانوبندها با مشکل شما مطابقت داره، یه ویدیو کامل راجع به نحوه تشخیص مشکل زانو از روی جایی که درد میکنه قبلا ساختم که لینکش رو توی دسکریپشن میذارم. میتونید بعد از دیدن اون ویدیو رو هم نگاه کنید که در واقع مکمل این ویدیو میتونه باشه. نوع بعدی زانوبندیه که به کنترل حرکات پتلا یا کشکک کمک میکنه. این زانوبند دارای آتل نیست، فقط چسب داره و در ناحیه استخوان کشکک یک سوراخ داره که استخوان کشکک باید توی اون ناحیه قرار بگیره. معمولا پشت زانوبند هم باز هست برای اینکه گردش هوای بهتری رخ بده. این زانوبند به درد کسانی میخوره که در استخوان کشکک یا پتلاشون دچار مشکل هستن. کسانی که کندرومالسی کشکک دارن، کسانی که دچار آرتروز در ناحیه کشکک شدن، سابیدگی غضروف پشت کشکک دارن یا اینکه کشککشون در مسیر نادرستی حرکت میکنه و باعث ایجاد درد براشون میشه. این افراد ممکنه در هنگام بالا پایین رفتن از پله ها، چهارزانو نشستن یا هنگام حرکاتی مثل اسکات یا حتی دوندگی دچار مشکل بشن. راجع به این مشکل و تمرینات فیزیوتراپی که این مشکل رو میتونه خیلی کمک کنه و که برطرف بشه، من 2 ویدیو ساختم، یکی توضیحش، یکی ورزشاش. لینک اونها رو هم در دسکریپشن میذارم. این زانوبند با توجه به اینکه آتل نداره در درجه بندی ما رتبه 3 رو میگیره، اما رتبه های بالاتر مربوط میشن به زانوبند هایی که چسب دارن و در قسمت داخلی و خارجیشون هم آتل هایی به کار گرفته شده. این آتل ها میتونه از 1 دونه در هر طرف تا 3 الی 4 دونه در هر طرف متفاوت باشه که هرچی بیشتر باشه حمایت بیشتری رو از مفصل زانو ایجاد میکنه. اسم این مدل کنترل کننده حرکات هست، کنترل کننده حرکات زانو، و باعث میشه حرکت زانو در جهت هایی که میتونه آسیب زا بشه بسیار محدود باشه. به درد کسانی میخوره که دچار آسیب جزئی در ناحیه رباط ها، تاندون ها یا مینیسک شدن، آسیب هایی که در حد کشش یا پارگی های بسیار جزئی باشه. به درد ورزشکارانی میخوره که ورزشاشون پرتنش هست یا شامل تغییر جهت‌های بسیار شدیده، مثل اسکی، مثل فوتبال و ورزش‌های این مدلی، یا افراد عادی که به خاطر آسیبی که دیدن پایداری زانوشون کاهش پیدا کرده و این آتل هایی که در 2 طرف این زانوبند هست میتونه بسیار بهشون کمک کنه. راستی اگه تا اینجا از این ویدیو خوشتون اومده، با لایک کردن از این ویدیو حمایت کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه و حتما نظرات و تجربیاتتون رو توی بخش کامنت بنویسید تا من و بقیه بتونیم از نظرات و تجربیات شما استفاده کنیم. مرسی. نوع بعدی زانوبندهایی هستن که فشار رو از روی زانو کم میکنن و اصطلاح انگلیسیش آنلودر بریس ها هستن. این مدل بهترین مدل از زانوبنده که برای افرادی که دچار آرتروز زانو هستن میتونه بهشون کمک کنه، چون به خاطر نوع طراحی که داره باعث میشه فشار بدن از روی زانوها مقداری برداشته بشه و بره روی نواحی که بدن قوی تره و میتونه اون وزن اضافه رو کنترل بکنه و حرکت و راه رفتن رو برای فرد راحت تر بکنه. البته این زانوبندها به خاطر ساختار پیچیده‌ای که دارن و بزرگ و حجیم هستن و گرون هم هستن معمولاً استفاده نمیشن، معمولاً افراد سراغ خرید این زانوبندها نمیرن، اما به درد کسایی میخوره که آرتروز زانو دارن
و آرتروز زانو و اون درد اجازه نمیده که زندگی راحتی داشته باشن. نوع بعدی زانوبند که بیشترین محافظت رو پدید میاره زانوبندهای ایموبیلایزر هستن. این زانوبندها حرکات مفصل رو تا حد بسیار زیادی محدود میکنن و از تقریبا مچ پا تا ران رو شامل میشن. در واقع این نوع از زانوبندها بعد از جراحی یا آسیب دیدگی های شدید تجویز میشه و جایگزینیه برای گرفتن گچ یا آتل های گچی. خوبی این زانوبندها اینه که فرد میتونه اون رو در مواقع خاصی از پاش در بیاره و به راحتی هم بپوشه. نکات مهمی در هنگام خرید یک زانوبند وجود داره. ما تا اینجا گفتیم که یک زانوبند بسته به این که بخوایم در ورزش استفاده کنیم یا استفاده روزانه بکنیم متفاوته، با توجه به آسیب دیدگی و هدف ما متفاوته و یه نکته مهم اینه که زانوهای ما مثل اثر انگشتمون برای هر فرد خاص هستن. به خاطر همین خیلی مهم میشه که شما قبل از اینکه زانوبند خریداری کنید بدونید مشکلتون چیه، هدفتون از خرید زانوبند چیه و بهترین راه حل برای رسیدن به جوابهای درست اینه که از یک متخصص کمک بگیرید. یه نکته خیلی مهم وجود داره و خیلی پیش میاد که افراد زانوبند تهیه میکنن اما در استفاده ازش نمیتونن پایداری به خرج بدن و این مشکل ریشه در یک سری عواملی داره، مثل خوب نبودن جنس زانوبند که باعث آسیب‌های پوستی و رنجش پوستی بشه. دو اینکه زانوبند فیت زانوی شما و بدن شما نباشه، چون زانوبندها سایز بندی دارن و اگر این اتفاق نیفته حمایت لازم رو هم از زانوی شما نمیتونه ایجاد کنه و باعث کم شدن درد و جلوگیری از آسیب دیدگی‌های بیشتر نمیشن. و یک عامل دیگه هم ناراحتی در هنگام پوشیدن یک زانوبند هستش. یک زانوبند وقتی که میپوشیدش باید بسیار برای پای شما راحت باشه تا بتونید به راحتی چندین ساعت تحملش کنید. نکته بعدی این که زانوبند دوای هر دردی نیست و باید مشکل زانو اول شناسایی شده باشه. یک عامل مهم و یک سوال بسیار شایع اینه که زانوبند رو چقدر باید در طول روز استفاده کنیم. اگر زانوبند بیش از حد نیاز استفاده بشه میتونه باعث آسیب‌های پوستی بشه و عضلات رو ضعیف بکنه و ضعیف شدن عضلات باعث به وجود اومدن فشار بیشتر روی زانو میشه و همینطور مفصل زانو رو خشک بکنه. اما اگر یک زانوبند کم استفاده بشه میتونه باعث بشه که آسیب دیدگی زانو شما بدتر بشه و زانوتون در معرض آسیب‌های بیشتری قرار بگیره. به خاطر همین خیلی مهمه که با پزشک مشورت کنید، چون مقدار استفاده از یک زانوبند بر اساس آسیبه که تعیین میشه. اینکه چه آسیبی وجود داشته باشه تعیین کننده است که چه مقدار ما باید از یک زانوبند استفاده کنیم و از فرد متخصص در رابطه با زمانهایی که باید زانوبند رو استفاده کنید یا در بیارید بپرسید. مثلا بپرسید در هنگام رانندگی، در هنگام خوابیدن، در هنگام دویدن و راه رفتن، در هنگام نشستن آیا باید زانوبند پوشیده شده باشه یا درآورده باشه. با توجه به مشکل شما این جواب میتونه متفاوت باشه. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم بهتون کمک کرده باشم. خدا نگهدار.